امشب در 24 نتانیاهو میگه ترامپ میخواد شرایط توافق مورد قبول اسرائیل با ایران رو فراهم کنه، اما او همچنان بدبینه. همزمان با بازگشت نتانیاهو، ترامپ خبر آماده باش دومین ناوگروه برای اعزام به خاورمیانه رو بازنشر کرده. La votazione è chiusa. Approvato. Passiamo ora alla proposta di risoluzione. تصویب قطعنامه پارلمان اروپا علیه جمهوری اسلامی. نمایندگان اروپایی سرکوب سیستماتیک و بازداشت‌های خودسرانه رو در ایران محکوم کردند. و ارسال محرمانه 6000 ترمینال استارلینک به ایران توسط دولت ترامپ. وال استریت ژورنال میگه هدف از این کار کمک به مردم برای دور زدن قطع گسترده اینترنت. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. نخست وزیر اسرائیل ساعتی پیش در آستانه ترک آمریکا گفت با توجه به شرایط تعیین شده از سوی دونالد ترامپ برای تهران، امکان دستیابی به یک توافق که از نظر اسرائیل هم خوب باشه وجود داره، هرچند که نمیتونه بدبینیش رو در این زمینه پنهان کنه. نتانیاهو گفته ترامپ معتقد جمهوری اسلامی الان میدونه با چه کسی طرفه و برای همین امکان موفقیت وجود داره. در همین حال رئیس جمهوری آمریکا هم گزارش وال استریت ژورنال درباره آماده باش پنتاگون رو برای اعزام دومین ناو هواپیمابر به خاورمیانه در تروت سوشال بازنشر کرده. پیشتر وال استریت ژورنال گزارش داده بود پنتاگون به دومین گروه ضربتی ناو هواپیمابر آمریکا دستور داده برای اعزام به خاورمیانه آماده بشه. ساعتی پیش هم بنیامین نتانیاهو پای پلکان هواپیما پیش از بازگشت به اسرائیل با عالی توصیف کردن گفتگوهاش با ترامپ تاکید کرد مذاکره با جمهوری اسلامی نه فقط درباره موضوع هسته‌ای بلکه باید شامل موشک و نیروهای نیابتی منطقه‌ای تهران هم باشه. جزئیات بیشتر از خبرنگارمون بابک اسحاقی از هواپیمای نخست وزیر اسرائیل. در داخل هواپیمای بالهای صهیون هستیم و در حال آماده شدن برای پرواز و بازگشت به اسرائیل. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل دقایقی پیش در کنار پایه هواپیما با خبرنگاران صحبت کرد، سخن گفت و در اونجا بار دیگر تاکید کرد که ایالات متحده یکی از بزرگترین همپیمانان اسرائیل هستش و دیدار او با دونالد ترامپ در حقیقت دیدار دو دوست و دو همپیمان بوده. او در رابطه با امکان رسیدن به توافق بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی هم سخن گفت و تایید کرد که توافقی که موشک‌های بالیستیک جمهوری اسلامی و برنامه هسته‌ای این کشور را شامل نشه برای اسرائیل توافق خوبی نیستش. او گفت به گفتگوها با دونالد ترامپ ادامه خواهد داد، اما در کنار اون در این هواپیما در بین همراهان بنیامین نتانیاهو این باور همچنان وجود داره که رسیدن به یک توافق بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی بسیار در حال حاضر کم هستش و همچنان گزینه نظامی جدی برای حمله به جمهوری اسلامی روی میز. بابک اسحاقی، هواپیمای بالهای صهیون، واشنگتن. بریم به کنگره آمریکا. همکارم مرضیه حسینی از اونجا به ما پیوسته. مرضیه، سفر کوتاه نخست وزیر اسرائیل به پایان رسید. به نظر میرسه که او هم همون حرف آقای ترامپ رو داره تکرار میکنه که خیلی خوب به مذاکره یک شانسی بدیم، هرچند خیلی خوشبین نیست. همینطوره و چیزی که اینجا در مطبوعات و در محافل سیاسی گفته میشه، خیلی میگن انتظار اگر داشتید که بعد از این ملاقات آقای ترامپ بیاد بگه بله آقای نتانیاهو من رو متقاعد کرد دیگه نه مذاکره و ما میخوایم مستقیم حمله کنیم، گفت این چنین انتظاری اصلا نه منطقی هست نه درست هست. از اول هم برنامه این بوده که در واقع به دیپلماسی فرصت بدن و حالا همین دیپلماسی مد نظر هست. آقای نتانیاهو در سفرش به واشنگتن با چندین نفر از قانونگذاران آمریکا هم صحبت و گفتگو کرد و در واقع میدونیم که این سفر رو ترک کرد و اما صحبتی که آقای نتانیاهو میگه در خصوص اضافه شدن برنامه موشکی جمهوری اسلامی به میز مذاکره چیزی هست که اینجا در کنگره آمریکا هم دموکرات‌ها و هم جمهوری‌خواها اونها هم خواستشون همینه. من امروز فرداد با 5 تا سناتور ما اینجا صحبت کردیم، هم با دموکرات‌ها صحبت کردیم هم با جمهوری‌خواها. سناتور جکی روزن و سناتور فترمن رو من باشون صحبت کردم، مصاحبه کردم در مورد اینکه شما دموکرات هستید، چه می‌خواهید، چطور می‌بینید شرایطو. آقای فترمن من سوالم ازش در مورد مذاکره بود، گفتم نظر در مورد مذاکره چی بود؟ گفت من از جنگ
حمایت میکنم، از گزینه حمله نظامی حمایت میکنم. همون حرفی که همیشه گفته مبنی بر این که در واقع مذاکره با جمهوری اسلامی اتلاف وقت هست. یا مثلا خانم روزن هم که اگرچه دموکرات هست ولی به شدت مخالف جمهوری اسلامی هست و به شدت مخالف هر گونه مذاکره با جمهوری اسلامی در بازه زمانی فعلی توسط ترامپ هست، تاکید کرد گفت اینکه ترامپ به ما نمیگه، به ما دموکرات ها نمیگه داره چیکار میکنه، ولی گفت آنچه که واضح و مسلم هست حمایت قاطع مردم کنگره آمریکا از مردم در داخل ایران. دو نفر دیگه که از حزب جمهوری خواه باشون صحبت کردم، خانم ارنست هم همین حرفای آقای نتانیاهو رو زد، مبنی بر اینکه آمریکا داره ناو بیشتری رو به منطقه اعزام میکنه و این به این معنا هست که در واقع در میز مذاکره جمهوری اسلامی باید عقب نشینی بیشتری بکنه و صحبت‌های مشابهی که توسط سناتور هوون هم شنیده شد. بریم مصاحبه‌مو با سناتور هوون ببینیم و برگردیم. I think we have to keep the pressure on Iran. فکر میکنم باید فشار روی ایران رو حفظ کنیم. مهمتر از همه مسئله اینه که مردم ایران دولتی داشته باشن که برای اونا کار کنه، نه دولتی سرکوبگر که جنایات وحشتناک علیه مردم خودش انجام بده و بزرگترین حامی گروه‌های تروریستی مثل حماس، حزب الله و حوثی‌ها در جهان باشه. اونا فقط مردم ایران رو سرکوب نمی‌کنن، بلکه در بسیاری از کشورهای دیگر هم اعمال تروریستی وحشتناکی مرتکب میشن. این رژیمیه که در ایران حاکمه و بنابراین باید با حفظ فشار تأکید کنیم که همه گزینه‌ها روی میزه. هدف ما مردم ایران نیستن، ما کنار مردم ایران هستیم. هدف ما رهبران فعلی این کشور هستن که باید بفهمن همه گزینه‌ها در نظر گرفته شده. The Iranian leaders who are in power now understand that all options are on the table. و یک نکته‌ای که الان بسیار مهم هست همین پستی هست که آقای ترامپ حدوداً 2-3 ساعت پیش منتشر کرد. پست رسانه وال استریت ژورنال رو مبنی بر اعزام دومین ناو به خاورمیانه بازنشر کرد. میدونیم که آقای ترامپ اولین بار سه‌شنبه در مورد این ناو صحبت کرده بود، با آقای باراک راوید خبرنگار اکسیوس گفته بود هنوز تصمیم ما رو نگرفتم ولی شاید دومین ناو رو هم به منطقه ارسال کنم. حالا با بازنشر این پست به نظر میرسه که پنتاگون و شخص ترامپ تصمیمشون رو گرفتن، اگرچه گفته میشه این ناو در سواحل ویرجینیا یعنی بسیار نزدیک به جای ما هستیم مستقر هست، در حال در واقع آمادگی‌های نظامی هستن. اما گفته شده اگر ترامپ امروز دستور اعزام این ناو رو بده که معلوم نیست آیا داده یا نداده، تا 2 هفته دیگه این ناو راهی آب‌های جمهوری اسلامی خواهد شد. میدونیم که قرار هست ملحق بشه به ناو آبراهام لینکلن و آنچه که سناتورها اینجا در کنگره آمریکا میگن این آرایش نظامی برای اهرم فشار نیست، این به مراتب بیشتر از چیزی مبتنی بر اهرم فشار هست. این رو آقای سناتور لینزی گراهم گفته و خیلی از افراد دیگه اینجا در کنگره آمریکا پیش از این در واقع تنش بین جمهوری اسلامی آمریکا مدت‌ها قبل برای اعمال فشار نظامی بر جمهوری اسلامی تاکید می‌کردن به عنوان تنها راه، چون میگن جمهوری اسلامی فقط زبان زور رو میفهمه. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی در کنگره آمریکا از واشنگتن با ما. علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ماست. آقای نامور حقیقی، به نظر میسه که همچنان دولت ترامپ پیگیر این هستش که به دیپلماسی یک شانس و وقتی بده، ولی وقتی ادبیات مقامات جمهوری اسلامی رو گوش میدیم به نظر نمیرسه که نقطه مشترک چندانی با واشنگتن داشته باشن. اصلا در مورد برنامه موشکی که میگن صحبتی نداریم، در مورد برنامه هسته‌ای هم اگر توافقی صورت بگیره دست کم اونطوری که در عیان میگن خیلی محدود خواهد بود و محدود به کم کردن میزان غنیسازی. بله، با سلام خدمت شما آقای فرزاد گرامی، بینندگان و شنوندگان تلویزیون ایران اینترنشنال و عرض تسلیت به خدمت خانواده قربانیان سرکوب خون ماهدی. به حضور همتون که عرض کنم، خب همینجوری که گفتید شرایط به گونه‌ای است که اگر ایران انعطاف حد اکثری نشون نده قطعا ما وارد یک درگیری و یک نبرد نظامی خواهیم شد. چیزی که آقای ترامپ مایل هست این است که تغییر رهبری و راهبردی ایران باشه بدون درگیری، ولی اگر اون نشه طبیعتاً ترجیح میده تغییر راهبردی باشه بدون درگیری. حالا اینی که ایران چه چیزی رو انجام خواهد داد، به نظر من در مورد هسته‌ای حالا اون شعارهای علنی دارن میگن، حتی روز آقای عراقچی گفت ما برای حفظ غنیسازی حاضر وارد جنگ بشیم در اون همایش سیاست خارجی. اما من فکر میکنم در مورد غنیسازی با توجه به اینکه از حیز انتفاع خارج شده و حتی احیایش 4-5 سال طول میکشه تا بخوان راه بندازن، در نتیجه من فکر میکنم در مورد غنیسازی آماده دادن امتیاز هستن. در مورد اون 400 کیلوگرم هم اون رو هم میتونن توی پروسه زمانی به قول معروف
تقلیل چیز کنن، غلیظت بدن. و در مورد سیاست ترک مخاصمه هم چیزی که کشورهای عربی خانش هستن حاضرن که یک مشارکت جمعی کنن یا حتی تعهد بدن که علیه آمریکا و متحدان آمریکا که البته باید مشخصا شامل اسرائیل هم بشه تعهد بدن. در مورد موشکی بستگی داره که چه خواسته از روی میز باشه. به هر حال به نظر میرسه که دیروز آفرهای آمریکا رو به آقای لاریجانی تحویل دادن و موشکی حتما توش بوده با توجه به صحبتی که هست. اگر در میزان کیلومترش باشه تا یه اندازه‌ای که مسئله دفاعشون حل نشه، به نظر من اون رو میپذیرن، ولی بیش از اون بعید میدونم انجام بدن. علتش هم این است که ببینید چند تا مشکل داره مسئله موشکی. اولا موشکی برخلاف هسته‌ای پروتکل بین‌المللی نداره، یعنی نه سازمان ناظر ما داریم در سطح جهان برای این موضوع و نه بازرسایی که میخواد انتخاب بشه چجوری باید بشه، کجا رو بخوان نظارت کنن و بعد اطلاعات در مورد اینها دست اونا رو کاملا میبنده و عملا اونا رو در معرض حمله جدید قرار میده. بنابراین من بعید میدونم در مورد موشکی حداقل انعطاف خواهند داشت، ولی بستگی داره که آیا حاضرن در مورد احیای رابطه هم با آقای ترامپ صحبت کنن یا نه. اینا موضوعاتی است که میتونه مسئله موشکی رو بیاره و یعنی سطح خطرش رو کاهش بده. ولی اگر طبیعتاً در اون موارد کوتاه نیان، مسئله موشکی هم به عنوان مسئله برجسته خواهد بود و میریم به سمت اینی که یک درگیر نظامی داشته باشیم. درگیر نظامی جدید هم همونجور که همکارتون گفتن سطحش قطعاً بالاتر از جنگ 12 روزه است. گفتم قبلا هم جنگ 12 روزه تیزر تبلیغاتی این جنگ جدید خواهد بود. جنگ هم ابعادش گسترده خواهد بود، هم نوع نهادها و نوع هدفهایی که مورد حمله قرار خواهد گرفت متفاوت خواهد بود و هم تبعاتش بسیار گسترده خواهد بود و حاکمیت با توجه به سرکوب خونی که انجام داده، مشروعیت زدایی که از خودش کرده با دست خودش، آیا میتونه ورود به همچین درگیری بشه؟ من بعید میدونم. بنابراین میشه گفت که سعی خواهند کرد حداکثر انعطاف تو موضوعات انجام بده. آقای ناور، میبینم خیلی ها این روزا دارن تلاش میکنن بین خطوط بخونن که طرف ایرانی چی میگه، طرف اسرائیلی چی میگه، طرف آمریکایی چی میگه، ولی در شرایطی که سایه جنگ بر سر ایران و منطقه است، خب میشه حدس زد که فریبکاری، مخفیکاری بخشی از بالاخره مکانیزم کاری همه طرفین باشه و اون چیزی که جلوی دوربین ها میگن الزاما اون چیزی نیستش که پشت پرده دارن میگن. در مورد جمهوری اسلامی هم خب بالاخره حفظ ظاهر باید بکنه، در موقعیت بسیار ضعیف شده ای الان قرار داره. آیا قبل از اینکه F-35 به هوا برن یا تاماهاک به سمت ایران برن یا امضای طرف ایرانی رو آمریکایی رو پای قراردادی ببینیم، واقعا میشه تصویری داشت از اینکه به کجا خواهیم رفت؟ حالا این بحث فریبکاری و به قول معروف جنگ اطلاعاتی تبلیغاتی یکی از پیچیده‌ترین موضوعاتی است که دو طرف دارن علیه همدیگه به کار میبرن. قطعاً همونجوری که بحث هم شد اسرائیل از این موقعیت نخواهد گذشت، به خاطر اینکه هم به لحاظ داخلی حاکمیت به خاطر سرکوب خونین ضعیف شده، هم به لحاظ چالش‌های اقتصادی، درگیری‌های درون قدرت و در نتیجه باید اون دلنگرانی‌هایی رو که داره در مورد مسئله ایران حل و فصل کنه. ایرانی‌ها بعد از جنگ 12 روزه این فرصت رو داشتن که این کار انجام بدن. حتی یادتون باشه آقای ترامپ صبح روز بعد از آتش بس اجازه داد که ایران نفتش رو بفروشه، ولی صحبتایی که آقای خامنه‌ای کرد باعث شد که تمام اون فضایی که ایجاد شده بود نه تنها تخریب بشه، بلکه روند گسترده تری از تحریم‌ها علیه ایران اعمال بشه. و الان هم به نظر من اسرائیل تمام اگر بخواد حمله کنه که احتمالش خیلی زیاده، تمام سیاستش رو به کار میگیره که بیشترین غافلگیری انجام بده. ولی الان هر دو طرف دستشون رو ماشه است، یعنی هم ایران هم آمریکا و اسرائیل هر سه دستشون رو ماشن، سعی میکنن که چند تا تارگت داشته باشن. ایرانی‌ها دنبال این هستن که به آقای ترامپ بگن ما بدون هزینه حاضریم در یک جایی به شما امتیاز بدیم، ولی هنوز اینو حاضر نشدن به تبدیل به یک امتیاز بزرگ کنن. چون اصل قضیه این است که این آقای صالحی هم پرسید از آقا چی میخواید شما به آقای ترامپ بدید؟ باید چیزی بدن که برای آقای ترامپ اهمیت داشته باشه. بنابراین اون چیزی که الان میتونن به آقای ترامپ بدن غنیسازی صفر،
ترک تخاصم با کشورهای منطقه و آمریکا و اسرائیل و از همه مهمتر این است که ایران در حوزه انرژی حاضر باشه که با منافع آمریکا و اون هیئت صلح همکاری کنه، یعنی نزدیک شدن به اون بحث هیئت صلح. این سه تا امتیازی است که ایران میتونه بده. در غیر این صورت اسرائیل از این موقعیت نخواهد گذشت و به نظر من آمریکایی را قانع خواهد کرد که وارد این درگیری بشن و در این زمینه با توجه به فضاسازی که سرکوب خونه شده، این فضای ایجاد شده که ممکنه وقت آقای ترامپ فکر کنه کمترین هزینه رو داره برای درگیری، ولی معمولا میدونید جنگا با تصویرای شروع میشه، تبعاتش چشماندازش همیشه میتونه تاریک باشه، ولی آقای ترامپ فکر میکنه که حتی اگه جنگم نکنه میتونه راهبرد ایران رو در مرحله اول عوض کنه و بعدم تغییر راهبرد میتونه تاثیر بذاره توی تغییر رهبری ایران هم که عملا نتونسته به نیازهای جامعه در حوزه‌های مختلف پاسخ بده و سیاستش در مورد غنیسازی، در مورد نابودی اسرائیل، در مورد حمله جنگ با آمریکا کشور رو الان از موقع سال 84 نگاه کنید تا الان ببینید کشور رو با چه وضعیت دشوار، غم‌انگیز و تاریخی مواجه ساخت. ممنونم از شما. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. بعد از تصویب قطعنامه علیه جمهوری اسلامی در پارلمان اروپا، روبرتو متسالو رئیس این پارلمان این اقدام رو پیامی قوی و روشن به مردم ایران توصیف کرده و گفته اروپا در کنار مردم ایران ایستاده. به گفته رئیس پارلمان اروپا، تحریم‌ها علیه سپاه پاسداران که سازمان تروریستی شناخته میشه باید بدون هیچ بهانه‌ای به طور کامل اجرا بشه. متسالا در پیامش در شبکه اکس نوشته ایران آزاد خواهد شد. قطعنامه پارلمان اروپا که با اکثریت قاطع به تصویب رسید، خشونت‌های بی‌رحمانه حکومت ایران علیه مردم رو محکوم کرده. خیلی متشکرم خانم رئیس جلسه. همکاران گرامی، 2 روز پیش رئیس مجمع عمومی سازمان ملل خواستار این شد که این پارلمان حمایت کنه از نظام جهانی مبتنی بر قانون، اما جنایت بشری رژیم ایران علیه انسانیت و علیه مردم خودش ادامه داره و همزمان در سازمان ملل اینها رو به سمت معاونت شورای توسعه انتخاب کردم. بنابراین من میخوام که اصلاحیه زیر رو بعد از پاراگراف 7 در این قطعنامه به این ترتیب اضافه کنم. قویاً محکوم میکنیم انتخاب جمهوری اسلامی ایران به عنوان معاونت کمیسیون توسعه اجتماعی و ابراز اشمئزاز میکنیم از پیام تبریک‌آمیز دبیر کل سازمان ملل به رژیم به واسطه سالگرد پیروزی انقلاب اسلامی. در واقع این حمایت کرده از رژیمی که مرتکب قتل و شکنجه مردم خودش شده و مخل قوانین بین‌الملل هست. متشکرم از شما. خبرنگارمون نیلوفر پور ابراهیم از پاریس به ما پیوسته. نیلوفر، در شرایطی که برای سالها خیلی‌ها اروپایی‌ها رو به مماشات با جمهوری اسلامی متهم می‌کردن، الان به نظر میسه که هم مدار با آمریکایی‌ها در مقابل جمهوری اسلامی دارن موضع میگیرن، حتی شاید یه جاهای جلوتر هم میرن. دقیقاً این قطعنامه تازه پارلمان اروپا دقیقاً نشون دهنده همونه. بیانیه‌ای که توش صحبتی از مذاکره یا حل کردن مشکلات ایران با جمهوری اسلامی دیده نمیشه، به جای اون تندتر کردن تحریم‌های هدفمند یا حتی بازخواست از مقام‌های جمهوری اسلامی و دادگاهی کردن اونها داره به جاش به چشم میخوره. بیانیه نسبتاً تندیه و با توجه به اینکه پارلمان اروپا دقیقاً 1 ماه پیش بیانیه دیگه ای رو صادر کرده بود، میتونه مهم توصیف بشه در شرایط فعلی به عنوان یک نمونه دیگه ای از حمایت نمایندگان پارلمان اروپا از مردم ایران و اعتراضاتشون، چیزی که اونها در این بیانیه از حق مردم برای آزادی بدون اجبار اسلامگرایانه دارن توصیفش میکنن. بیانیه در محکومیت سرکوب سیستماتیک، اعدام‌های فراغذایی و اجبار ناپدیدسازی اجباری
از موارد گسترده بازداشت هایی که آمارهایی که منتشر شده در موردشون بسیار کمتر از اون چیزیه که اتفاق افتاده و شرایط نامناسب بازداشت شدگان، احتمال رفتارهای نادرست با اونها، شکنجه، اعدام و حتی عدم دسترسی به درمان داره در موردش صحبت میشه. اشاره میکنه به اون چه که تو این بیانیه اشاره میشه به اون چه که در تا اینجا مستند شده در آستانه جنایت علیه بشریت قرار داره و اینکه میخواد از سازمان‌ها و نهادهای بین‌المللی که به مستندسازی اونها ادامه بدن، این مستندات رو حفظ بکنن و همینطور برای اینکه شورای امنیت سازمان ملل پرونده ایران رو ارجاع بده به دادگاه بین‌المللی کیفری در این زمینه. محکوم میکنه به طور گسترده بخش‌های مختلف آنچه که در ایران اتفاق افتاده. خواستار توقف آزار و اذیت و پیگرد کادر درمان و پزشکان شده به دلیل کمک‌هایی که به مردم میکنن. خواستار آزادی زندانیان سیاسی، زنان و همینطور نرگس محمدی شدن. خواستار توقف اقدامات فراقضایی و فراتر از در واقع مرزهای ایران جمهوری اسلامی شدن. اشاره میکنه مثلا به بازداشت پسر فریبا بلوچ که به دلیل فعالیت‌هاش در پارلمان اروپا تحت فشار قرار گرفته و بازداشت شده. اشاره میکنه و خواستار حمایت از مردم ایران برای اینکه بتونه به فعالیتاش ادامه بده. صحبت‌های یکی از نماینده‌ها رو شنیدیم که بلافاصله هم در موردش رأی‌گیری شد و به این بیانیه و قطعنامه اضافه شد، اما بخش‌های دیگه اصلاحیه‌های دیگه هم بود که در نهایت رأی نیاورد، از جمله کمک به مردم ایران با اعطای ویزاهای بشردوستانه، اسکان موقت اونها یا تمدید ویزای برخی از ایرانیانی که در اروپا هستند در حال حاضر. اما در نهایت با این بند موافقت شد که باید از ایرانیانی که جانشون در خطر هست حمایت بکنه اتحادیه اروپا. ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم از پاریس. دریا صفایی نماینده ایرانی تبار پارلمان بلژیک از بروکسل با ماست. خانم صفایی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. من نمیدونم واقعا به سمت جنگ خواهیم رفت یا توافقی با ایران صورت خواهد گرفت، هرچند که بیشتر تحلیلگران میگن الان احتمال جنگ بسیار قوی تر هست، اما این رویکردی که از سمت اروپایی ها داریم میبینیم شرایط رو طوری کرده که بسیار دشوار هست که بشه تصور کرد دوباره برگردیم به خانه اول و روزی از نو. درست میگین، منم موافقم با این نظر که بسیار شرایط فرق کرده. در این رژیم ما یک دوره پیش از 18 و 19 دی داریم و یک دوره پس از 18 و 19 دی داریم. با این قتل عامی که جمهوری اسلامی کرد، من فکر میکنم که خیلی دشوار شده که برای هیچ کشوری، هیچ رهبری ساده نیست که با اینها صحبت بکنه و این مسئله رو در اروپا بسیار در کشورهای اروپایی مطرح میکنن که حاضر نیستن حتی الان باهاشون مذاکره کنن، که روش درستی هم است که متاسفانه نظر پرزیدنت ترامپ یه چیز دیگه بوده، ولی آنچه که در کشورهای اروپایی بسیار تقویت شده، حتی الان مذاکره‌ای که در حال انجامه، با اینکه همچنان فکر میکنند که باید به راهی رسید، ولی اون راه دیگه نشستن با جمهوری اسلامی نیست و این یک پیروزی برای مردم ایران. لایحه‌ای که دیروز تصویب شد در پارلمان اروپا در واقع تمام زحمت‌هایی که ایرانیان خارج از ایران کشیدن برای اینکه به جهان نشون بدن قتل عامی که در ایران انجام شده یک قتل عام واقعیه، چون پوشش خبری آنچنانی هم نداشتیم. همون مستنداتی که خودمون ساختیم و صدای ایرانیایی که تو خیابونای سرد وایسادن تو خیابون تا اینکه توجه نمایندگان پارلمان اروپا رو جذب کردن به این مسئله که جنایت علیه بشریت اتفاق افتاده. این اون جاییه که این لایحه یکی از مهمترین نکته‌های خودش رو در بر میگیره و اون این که الان صحبت از اینه که از رژیم قاتل جمهوری اسلامی در دادگاه‌های بین‌المللی هم شکایت بشه. بگذاریم از اینکه تحقیر هر روزه جمهوری اسلامی در تمام محافل بین‌المللی در حال ادامه یافتنه و اینکه عکس خامنه‌ای رو پاره میکنن و اینکه تحقیری که واقعا در واقع یک رژیم بدون مشروعیت به این چشم داره بهش جهان نگاه میکنه، این یک پیروزی موفقیت بزرگه برای ملت ایران. خانم صفایی، مسیر طولانی عبور شده تا به اینجا رسیدیم. زمانی بود که اروپایی ها بالاخره منافع اقتصادی در ایران داشتن، از توتال فرانسه بگیرید تا پژو تا شرکت های آلمانی مثل زیمنس در ایران فعالیت هایی داشتن.
بخشش به واسطه تحریم‌های آمریکا، بعدها بعضی دیگر از تحریم‌های اتحادیه اروپا، شرایط منطقه باعث شد که این تراکنش هم تو کمتر و کمتر بشه. الان مهمترین شریک دست کم انرژی جمهوری اسلامی فقط چین هست. چقدر فکر می‌کنید که این تحریم‌ها، این فشارهای آرام آرام، این قطع شدن کانال‌های اقتصادی اروپا رو به اینجا رسوند که الان خب می‌بینید دیگه منافع اقتصادی هم در تهران وجود نداره که براش بجنگه؟ مسلما این هم خیلی مهمه، چون در واقع همونطور که میگین اصلا رابطه اقتصادی بین اروپا و ایران نمونده به خاطر تحریم هایی که انجام شده. ولی یکی از مهمترین دلیلاش خود جمهوری اسلامیه که در 2 شب آخرین آماری که داریم 90,000 انسان کشته شده است، ولی بسیار بیشتر از این رو در 2 شب انجام داد. یعنی مردم رو به گلوله بست. و اگر ما این دوربین ها رو نداشتیم و این فیلم ها که سند مونده در تاریخ رو نداشتیم، شاید اینجا نبودیم. الان دیگه هیچی برای اینکه با جمهوری اسلامی بشه مماشات کرد وجود نداره و این خیلی یک قدم بسیار مهم به سمت جلوه و دلیل اینکه حتی اروپا تردید داشت در اینکه سپاه پاسداران رو بذاره روی لیست تروریستی، ولی الان اولین اقدامی که بعد از قتل عام انجام شد این بود که این سپاه رو گذاشتن روی لیست تروریستی اروپا. نشان دهنده اینه که دیگه برای ایران چیزی باقی نمونده و حتی اگر خودتون هم دقت کرده باشین عراقچی گفتش که یک کمپین عظیمی علیه ما در خارج در حال انجامه و این کار رو برای ما دشوار کرده. خودشون هم میدونن که ما ایرانیای خارج از ایران مثل ارتش راستین، ارتش واقعی ایران هستیم. ما رو اون موقع انداختن بیرون از کشور، فکر کردن راحت شدن، اما ما اینجا تک تکمون سربازای ملت و میهن هستیم و هیچ وقت نمیذاریم چشم جهان به روی این جنایت بسته شه. من بسیار خوشبینم که آینده بسیار خوبی در انتظار انقلاب شیر و خورشیده و از همینجا به مردم میگم این تنها نتیجه کار ایرانیان داخل کشور و ایرانیان خارج کشور با همه. این دیوار بزرگی که هیچ وقت بین ما جدایی ننداخته، از داخل ضربه میخوره، از خارج ضربه میخوره. یکی از داخل میزنیم، یکی از خارج، تا اینکه این دیوار فرو بریزه و ما بتونیم وطنمون رو پس بگیریم و برگردیم به ایران. برای همینه که حضور ما در خیابانها بسیار مهمه و ما دیگه خونه نخواهیم رفت تا زمانی که ایران آزاد بشه. ممنونم از شما. دریا صفایی، نماینده ایرانی تبار پارلمان بلژیک از بروکسل. گزارش برخی خبرنگاران خارجی از مراسم 22 بهمن با انتقاد شمار زیادی از ایرانیان روبرو شده. برای نمونه لیز دوست خبرنگار BBC در بخشی از گزارشش این گردهمایی حکومتی رو به جشنی خانوادگی تشبیه کرده، توصیفی که به باور بسیاری از منتقدان با واقعیت فضای سیاسی ایران فاصله داره. از نگاه بسیاری از ناظران این نوع پوشش‌ها عمدتاً بر جمعیت سازمانی یافته و روایت رسمی حکومت تمرکز داره و کمتر به اعتراضات سراسری، سرکوب خونین معترضان و بازداشت گسترده فعالان اشاره میکنه. همین رو از BBC پرسیدم. BBC در پاسخ به برنامه ما گفت وضعیت ایران از منظر منافع عمومی فوری و مهمه و این شبکه حتی در دشوارترین شرایط برای مخاطبانش گزارش تهیه میکنه. این رسانه همینطور تاکید کرده در صورت اعزام خبرنگار به ایران محدودیت‌های اعمال شده از سوی مقامات ایرانی رو به روشنی توضیح میده و گزارش‌های منتشر شده شامل گفتگو با شهروندان عادی هم بوده. این بخشی از گزارش اخیر لیز دوست که با هم ببینیم. این همون چیزیه که دولت میخواد در خیابون‌های کشور ببینه. مردم در تهران و شهرها و روستاهای سراسر ایران به خیابون‌ها اومدن تا از جمهوری اسلامی و انقلابی که حالا 47 سال از اون گذشته حمایت کنن. امروز تعطیل رسمیه و فضای تهران شبیه یک جشن خانوادگی شده. ایرانی‌ها پرچم به دست گرفتن و شعارهای حمایتی سر میدن. مونا جعفریان، نویسنده و یکی از بنیانگذاران انجمن فم آزادی از پاریس با ماست. خانم جعفریان ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. طبیعتا این تمام گزارش لیز دوست نبود، بخشایی هستش که به اعتراضات هم اشاره میکنه، اما همین بخشی که به راهپیمایی‌های حکومتی میره، شعارهای حکومتی رو نشون میده، یک تصویری که جمهوری اسلامی دوست داره به جهان منعکس بکنه رو منعکس میکنه، با انتقادات زیادی مواجه شده. چقدر به نظر شما مشروع هست در شرایطی که بسیاری از روزنامه‌نگاران در داخل ایران زندانی هستند، روزنامه‌نگاران ایرانی خارج از کشور با تهدیدات جانی روبرو هستند، خبرنگاران خارجی به تهران برن و گزارش‌های این چنینی بفرستن؟
ببین مهمترین چیزی که الان ما میبینیم اینه که مردم خارج یعنی غیر ایرانی‌ها دیگه باور ندارن این پروپاگاندا رو. الان واقعا اگه نگاه کنین تو فرانسه، تو انگلیس، توی اسپانیا، توی امریکا، این تصویرها رو که میبینن دقیقاً میفهمن که پشتش چیه، واقعیت چیه، به خاطر اینکه انقدر فعالیت کردن ایرانی‌های خارج از کشور که مردم خارج بتونن ببینن کشته شده ها رو، بعد خبر بدن که چقدر به آدما شکنجه شده، تجاوز شده، شلیک شده تو بیمارستان ها، که واقعا دیگه الان این هیچ اثری دیگه نداره روی مردم غرب. این پروپاگاندایی که الان میبینیم توی BBC هیچ کی دیگه باور نداره. این خانم جعفری ببخشید حرفتون رو قطع می‌کنم، اینو میفهمن وقتی مثلا خبرنگار آرتی یا راشا تودی بره یا الجزیره بره، خب خیلی ها میفهمن که جریان سیاسی چه است، ولی وقتی یک رسانه‌ای که بالاخره مشروعیت بین‌المللی داره مثل BBC میره و تصویری این چنینی از ایران نشون میده که خیلی خوب در خیابان‌های تهران داره میره گزارش میده، ولی بخشی از گزارشش انتقادی است، اما بالاخره یک جمعیتی هم آمدن، واقعا آیا واسه یک بیننده متوسطی که در منچستر یا لیورپول نشسته با جزئیات ایران آشنا نیست، به نظرتون درک کاملی خواهد داشت؟ میدونم که همین خبرنگاران وقتی مثلا به پیونگ یانگ در کره شمالی میرن، بیننده غربی میدونه این داستان رو، اما در مورد ایران خب حکومت هم در این سالها خیلی هوشمندانه به نظر میرسه که با روابط عمومی بازی کرده. ببینید تا 2 ماه پیش بعضی موقع خیلی سخت بود برامون که صدای مردم ایران رو بتونیم برسونیم به غرب، یعنی واقعا این پروپاگاندا و این خبرنگارا باعث می‌شدن که کار ما رو خیلی سخت می‌کردن. ولی بعد از اتفاقای 8 و 9 ژانویه که در داخل ایران اتفاق افتاد، دنیا رو تکون داد. یعنی واقعا الان مردم غرب، اصلا شجاعت مردم ایران، من امروز یعنی هر روز اینجا من میبینم گریه میکنن، میان تظاهرات، حتی میان با همون راهپیمایی، به خاطر اینکه واقعا فهمیدن الان که این حکومت چقدر جنایتکاره. برای همین در واقع الان دیگه، ببخشید من اینو واقعا رو راست میگم، ولی تا ما میگفتیم آیت الله BBC، دیگه الان تو غرب میگن حالا ما میفهمیم چرا شما این حرفو میزدین. اون موقع همیشه فکر میکردیم که شما ایرانی‌ها یه جوری زیاده روی میکنین یا زیادی مثلا میخواستیم بزرگش کنیم، ولی الان که ما میدیم واقعیت داخل ایران چیه و اینا به ما دارن چی نشون میدن، تازه میفهم که شما چقدر از ما جلوتر بودین رو این چیزا، ولی اصلا هیچ اثری نداره رو مردم اینور. خانم جعفری لطفاً با ما بمونید، میخوام یه بخش دیگری از صحبت‌های خبرنگار خارجی دیگه به نام بشرا شیخ از مراسم 22 بهمن رو پخش کنم که تو گزارشش میگه میلیون‌ها نفر گرد هم اومدن تا به اسرائیل و آمریکا نبگن. در میدان آزادی تهران همین حالا صدها، هزاران، میلیون‌ها نفر گرد هم اومدن تا از کشورشون جمهوری اسلامی ایران حمایت کنند. این گرد همایی مردم است و به نظرم یکی از شگفت‌انگیزترین صحنه‌هایی است که می‌توان. مردم کنار هم جمع شدند و به آمریکا نمیگویند، به اسرائیل نمیگویند. خانم جعفریان خیلی به پروپاگاندا اشاره کرده. اتفاقا به نظرم یک گزارش این چنینی وضعیتش خیلی روشن‌تره و شاید راحت‌تر باشه برای مخاطب غربی که درک بکنه خیلی خوب یه آدمی است مشخصه که دل بستگی داره به نظام جمهوری اسلامی، رفته اونجا داره به صورت پروپاگاندا گزارش تهیه میکنه. ولی اتفاقا اون چیزی که شاید کارو پیچیده‌تر میکنه همین گزارش‌های BBC و CNN و رسانه‌های معتبر دیگری هست که به ایران میرن. آیا به نظر شما به خاطر دسترسی مشروع هستش که به این کشورها برن؟ و اگر واقعا نرن، خب خیلی خواهند گفتش که خیلی خب ما به بخش زیادی از جهان نخواهیم تونست بریم برای تهیه گزارش، اونطوری باشه فقط بعد از نروژ و سوئد و ایالات متحده گزارش تهیه کنیم. ببین الان آگاهی مردم یه جوریه که خب میدونن که یه خبرنگاری که الان خانم جعفریان خیلی عذر میخوام از شما، همین الان دونالد ترامپ داره در مورد ایران صحبت میکنه، میخوایم بریم بخشی از صحبت او رو بشنویم، امیدوارم بتونیم به شما برگردیم. پلیسمون محافظت کنیم. یکی از احکام مهمی که دیوان عالی صادر کرد در مورد استفاده از ماسک بود که خب برای محافظت این نیروها لازمه. به هر حال الان وضعیت بسیار آسیب‌پذیر شده، خیلی نقش پرمخاطره رو ایفا میکنن، خیلی سخته که واقعا این رو آدم تحمل کنه. همونطور که میدونید قواعد و قوانین متفاوتی هستند. حالا این یکی مونده، به هر حال ما باید هوای پلیسامون رو داشته باشیم. چرا نخست وزیر نتانیاهو میخواد که مذاکره با ایران متوقف؟
منظورتون از متوقف کردن یعنی که دیگه باشون حرف نزنیم؟ نه، این در این باره صحبت نکردیم، اینو به من نگفت. من تا هر وقت که بخوام با ایرانی‌ها صحبت میکنم و میبینیم که به توافق میتونیم برسیم یا نه، و اگه به توافق نرسیم میریم به فاز 2. مرحله 2 برای ایرانی‌ها خیلی سخت خواهد بود و من مشتاقش نیستم. آقای رئیس جمهور، الان در غزه هیچ گروگان اسرائیلی باقی نمونده. به واسطه شما، به لطف شما، خیلی متشکرم از شما. آیا بر این باور هستید که بیبی هیچ مسئولیتی برای مسئله امنیتی که در 7 اکتبر این فاجعه اتفاق افتاد مسئولیتی متوجهش هست؟ خب بخشی از صحبت آقای ترامپ رو میشنیدید. همون اشاره دوباره هستش که به دیپلماسی داره زمان میده، اما اگر به نتیجه نرسه گزینه‌های دیگری روی میز هست. خانم جعفریان، عذرخواهی میکنم که حرفتون رو قطع کردم. اینو میخواستم بپرسم ازتون در مورد خب خیلی از رسانه‌ها مثل BBC و CNN که اتفاقا رقابتی هم با هم دارن، خیلی ها ممکنه بگن خیلی خب ما اگر به کشورهای تمامیت خواه نخوایم سفر بکنیم، به مناطق جنگی نخوایم بریم و گزارش تهیه بکنیم، کجا بریم؟ پس فقط نروژ و سوئد و آمریکا که نمیشه، باید به این کشورها رفت. همونطور که BBC هم در پاسخش به ما گفته، میگه که خبرنگارانش وقتی میرن به این محدودیت ها هم اشاره میکنن. آیا به نظر شما از این منظر موجه نیست رفتن به کشورهای مثل ایران؟ به خاطر اینکه خب همه میدونن که یه خبرنگاری که داره میره توی ایران الان خب نمیتونه خبرنگاری رو آزاد انجام بده کارشو. برای همین الان فکر کنم مردم بیشتر چشمشون به اون خبرنگارایی هستن که میتونن از داخل ایران ویدیو بگیرن، بیان اینجا ترجمه کنن، بتونن یه جورایی مخفیانه کار کنن که بتونن صدای مردم داخل باشن. ولی اینجوری که CNN یا BBC در واقع اگه برین کامنتار رو زیر این خبرنگاریشون نگاه کنی، نه فقط ایرانی، حتی خارجی هم دیگه میان براشون مینویسن که کار شما نادرسته، شما دارین پروپاگاندای رژیم رو انجام میدین. من الان تو فرانسه خودم میبینم یکی از خبرنگارایی که همیشه توی تهران خبرگزاری میکنه برای چند تا از کانال‌های فرانسوی، خود فرانسوی‌ها دیگه میان مینویسن براشون که آخه این آقایی که الان اینترنت داره تا اینترنت قطع داخل ایران، این آقایی که اونجا زندگی میکنه که میتونه کار کنه، نمیان بندازنش زندان. این خبرنگارای ایرانی که الان تو زندانن، خب شما چجوری ما میتونیم فرانسوی باور داشته باشیم به حرفایی که داره بهمون میزنه؟ فکر کنم الان دیگه واقعا دنیا داره عوض میشه. یعنی هر چقدر 6 ماه پیش برای ما خیلی سخت بود بعضی موقع که نشون بدیم واقعیت صدای مردم ایرانو، به خاطر همین خبرنگارای BBC، CNN. ما هم اینجا داریم در فرانسه چند نفری که آدمای مثلا رژیم و اصلاح طلب رو می آورد، میگفت این اپوزیسیون مردم ایرانه و ایران بهترین کاری که میشه کرد اینه که فقط ریفورم باشه، بیشتر از این نمیشه، این رژیم نمیره. ولی الان دیگه اینا جواب نمیده، به خاطر اینکه مردم دنیا بعد از اتفاقایی که افتاد یه دفعه واقعا همچین پشت مردم ایران وایسادن، انقدرم آگاهتر شدن. ولی همه اینا به خاطر همه کارهایی که ایرانیای خارج دارن انجام میدن همه جا که صدای مردم باشن و واقعیت رو بتونن برسونن به گوش غربی‌ها. ممنونم از شما. مونا جعفریان، نویسنده و یکی از بنیانگذاران انجمن فم آزادی از پاریس با ما. وال استریت ژورنال میگه دولت ترامپ بعد از سرکوب اعتراضها به طور محرمانه حدود 6000 گیرنده استرالینک به ایران فرستاده تا به مخالفان برای دور زدن قطع اینترنت کمک بشه. بنا به این گزارش مقامات آگاه گفتند ترامپ از این اقدام مطلع بوده، اما مشخص نیست او یا مقام دیگری اون رو مستقیما تایید کرده باشند. مهدی سارمیفر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از روجانا کانادا، به ما پیوسته. آقای سارمیفر، خیلی اتفاقا مردد بودن که دولت ترامپ چقدر اون روال حمایت اینترنت آزاد رو مثل دولت‌های قبلی ادامه داده. یعنی الان این گزارش در واقع داره نقض اون رو میگه که دولت ترامپ یا مستقیما یا با آگاهی دست کم 6000 دستگاه به ایران فرستاده. بله، خب این یه مقداری علامت‌هایی داره این خبر توش که یه مقداری باید توش تعمیم بکنیم که ریشش چیه، چون تا جایی که صحبت از بخشی از دستگاه وزارت خارجه شده ممکنه که وظیفه اینها نباشه، اما طبعا همونطوری که گفتید به هر حال آگاه بودن که کسی که داره خرید میکنه یا میبره ممکنه که به هر حال داره این کار رو انجام میده. ولی اینکه خود وزارت خارجه این کار رو انجام داده باشه یا خود دولت انجام داده باشه یه مقداری عجیب هست. ولی به هر حال این رو باید توجه بکنید که در
داخل ایران گفته میشد تا بیش از اینکه بیش از حالا نزدیک 100,000 تا بیش از 50,000 تا دستگاه تو مراحل مختلف کار میکرد و بعد از اینکه استارلینک رایگان کرد اشتراک، خیلی از کسایی که دستگاهشون رو موقتا کنار گذاشته بودن به دلیل وضعیت دلاری، خب اونا هم تونستن استفاده بکنن. یعنی در مقایسه با تعداد دستگاه‌هایی که داخل ایرانه، خب این کسر خیلی قابل توجهی نیست. حالا شاید بین 5 تا 10% دستگاه‌ها باشه، بنابراین تغییر جدی ایجاد نمی‌کنه، در حالی که ما می‌دونیم که اون بودجه‌هایی که صرف اینترنت آزاد می‌شد، مثلا به طور خاص کاندویت رو ما می‌بینیم که چه کار بزرگی انجام داد در داخل ایران و تونست حداقل بعد از یه مدتی ارتباطات رو به شدت برقرار بکنه، در حالی که خیلی از بودجه‌های سرورش رو در همون دوره‌ای که داج و ایلان ماسک در حال قطع بودجه‌ها بودن از دست داده بود و عملاً کاندویت نصف و نیمه بود وقتی به داد مردم ایران رسید. اگر در طول این یک سال گذشته توسعه پیدا می‌کرد، ممکن بود که خیلی بیشتر هم کار بکنه، که البته خوشبختانه کار کرد. یا بقیه فعالینی که تا جایی که به هر حال جمهوری اسلامی اجازه میده و مرزها رو باز میذاره تونستن کمک بکنن. اما اینکه به هر حال استارلینک یکی از اون جاهایی که وقتی همه راه‌ها قطع میشه فقط استارلینک میمونه، در این شکی نیست، ولی به هر حال سایز کار خیلی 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 کوچیک‌تر از اون چیزیه که در گزارش وال استریت جورنال گفته شده که این همون چیزی بود که مثلا ترامپ گفته ما پشت سر شما هستیم، یا به ازای اون فعالیتایی که ایالات متحده در حمایت از آزادی بیان در دولت‌های قبلی انجام میداد چیز عدد قابل مقایسه باشه، نه سایز کار نه عددی که حالا صرفش شده. حالا ضمن اینکه اون پیچیدگی‌های اخبار عجیب غریب هم داره که باید عمیق‌تر بشیم راجعش، ببینیم چقدر صحت داره، چقدر دقت داره، به خصوص که ما در شرایطی هستیم که جمهوری اسلامی داره از جای دیگه پروپاگاندا میکنه. از جمله نامه علی بحرینی نماینده ایران در ژنو رو داشتیم که هفته پیش به بورد ITU فرستاد و ادعا کرد که کسایی که در ایران دارن استارلینک استفاده میکنن تروریستن و چون در عملیات تروریستی از استارلینک استفاده شده هست که در حقیقت جمهوری اسلامی این نامه رو زده به اتحادیه جهانی مخابرات. آقای سالمی فرمودین تجربه زیسته هم مهم است دیگه. از یک طرف ما حرف چند هزار ترمینال استارلینک رو میشنویم، از طرف دیگه خود ما در اون به خصوص حدود یک هفته دو هفته‌ای که اینترنت کاملا قطع بود، خب دیدیم حتی اون معدود کسانی که استارلینک هم داشتن ارتباطشون تقریبا با ما قطع شده بود. ما اطلاعات بسیار کمی از ایران دریافت می‌کردیم. درست هستش که تمام این سامانه هایی که الان وجود داره موقعی که فیلترینگ در ایران در جریانه به نظر میرسه به شکلی کارآمد کمک میکنن که ایرانیان از فیلترینگ عبور بکنن، دور بزنن، به اینترنت آزاد دسترسی داشته باشن. اما وقتی که جمهوری اسلامی به اون مقطعی میرسه که کامل قطع میکنه، واقعا به نظر میرسه که تا اندازه قابل توجهی موفق میشه. بله این کاملا درسته. یعنی مسئله حالا خریدن یه تعدادی استارلینک یا خرید کردنش برای ایران یا گذروندنش حتی از مرزم نیست. مسئله اینه که وقتی وارد ایران شد به دست کی میرسه؟ اولا بخش زیادیش دست کسایی میرسه که تلاش میکنن خیلی کار سیاسی نکنن، تجار، کسایی که دارن با چین معامله میکنن. همینطور گفته شده که مزارع استارلینک در بخشای پروپاگاندای جمهوری اسلامی داره استفاده میشه. در نهایت اون کسی که استارلینک میرسه دستش در جهت آزادی بیان هم با جمینگ GPS و چیزهای شبیه این محدود میشه. یعنی در نهایت این میگم این عدد 6000 تا اینها دستشون درد نکنه، ولی اصلا در سایز و اشل اون ادعایی بوده که آقای ترامپ گفته، نه تأثیر خیلی قابل توجهی همونطور که فرمودید در اون تجربه زیسته، در اون شرایط حادی که جمهوری اسلامی ایجاد میکنه در مسیر آزادی بیان برای ایرانیان خواهد گذاشت. ممنونم از شما. مهدی سالمی‌فر، روزنامه‌نگار علم و فناوری از روژانا کانادا با ما. قبل از پایان برنامه آقای ترامپ در این گفتگوی مطبوعاتی که داشته چند نکته در مورد ایران گفته. میخوام سریع به شما بگم، کمتر از یک دقیقه فرصت داریم. آقای ترامپ گفته ما باید با جمهوری اسلامی به یک توافق برسیم وگرنه اوضاع بسیار بد خواهد شد، بسیار آسیبزا. من نمیخوام چنین اتفاقی بیفته، اما باید به توافق برسیم. اونها باید همون اولین بار توافق میکردن، اما در عوض چکش نیمه شب نصیبشون شد. او اضافه کرده که با بیبی یعنی نتانیاهو صحبت کردم، ولی تصمیم نهایی با خودمه. تا هر وقت که بخوام با ایرانی‌ها صحبت میکنم. باید زود توافق کنیم. اگر به توافق نرسیم وارد فاز دوم خواهیم شد که برایشان بسیار دردناک خواهد بود. در بخش دیگر گفته که گمان میکنه شاید تا ماه آینده به یک توافقی برسن. این واکنش‌هایی هستش که دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در دقایق گذشته در پاسخ به بعضی از پرسش‌ها در مورد ایران داشته. طبیعتا نگاه ما متوجه ناو هواپیمابر دومی هم هستش که از شرق ایالات متحده آمریکا قرار هست احتمالاً تا 2 هفته دیگه عازم منطقه خاورمیانه بشه. به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. ممنونم که بیننده ما بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب دوباره ببینید.